مامان داشتم میگفتم که یه حساب بانکی به اسمتون باز کنم. داداش رسول همه کاراشو میکنه. شما لازم نیست نگران باشین. حتی ما امروز میریم و همه کاراشو انجام میدیم. درسته؟ و این یه مقدار پوله. تقریباً دوروبر 7000 روپیه میشه. بهتره پیشتون باشه. یا نه اصلاً من به روپیه تبدیلش کنم و حتی میشه مقدار این رو زیادترم بکنم. مثلا 100,000 روپیه. فعلا کافیه مامان؟ آره درسته پسرم، کافیه. مامان شما اصلا لازم نیست نگران باشین. من با داداش رسول حرف زدم. انشالله هر ماه به طور منظم من خودم خرجیتون رو میدم. خدا ازت راضی باشه. خدا عمر منم به تو بده. مامان فقط به دعای شما نیاز دارم. واقعا شما مشکل خیلی بزرگ منو حل کردین. خب وقتی مامان مراقب بچه هاش نباشه، مشکلاتشو حل نکنه، پس کی حل میکنه دیگه؟ دخترم چی شده؟ بیا. چی شده حاله؟ من نمیتونم اینجا زندگی کنم بابا. لطفاً من اینجا تنها نذار. حاله عزیزم، ما قبلا در این مورد حرف زدیم. لطفاً بابا، لطفاً منو اینجا ول نکن. تو چی فکر کردی؟ که من میخوام اینجا ولت کنم؟ عزیزم همه چیزو بهت توضیح دادم. این به نفع خودته که با مامان بزرگت اینجا بمونی. لطفاً هیچ وقت فکر نکن که بابا دوستت نداره. آره دخترها به خاطر باباشون هر کاری میکنن. حالا الکی گریه نکن و دم رفتن باباتو ناراحت نکن. بیا دخترم، بیا پیش مامان بزرگ، بیا. حاله دخترم، حاله. اشکال نداره پسرم، حرف چند روزه و بس، بعدش عادت میکنه. خب نفیس، کی میخوای بری حساب باز کنی؟ بله مامان، همین امروز میرم. باشه پسرم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.